هموطنان، یاران شورشگر، حامیان مقاومت، به شما و گرد همایی و راهپیمایی شما درود میفرستم که پرچم برافراشته مقاومت و قیام مردم ایران است. در این روز که عید جهانی زنان است، تظاهرات شما با رزم و مقاومت هزاران زن پرشور و مصمم گره خورده است. آنهایی که در این 4 دهه برای آزادی میهن خود به پا خواسته‌اند. همچنان که معتقدیم و گفته‌ایم زنان نیروی تغییرند. مشارکت فعال و برابر زنان در رهبری سیاسی لازمه آزادی و دموکراسی است. رهایی زن شرط رهایی مرد است و شکست رژیم ولایت فقیه با پیشتازی زنان محقق خواهد شد. آری زن، مقاومت، آزادی. زن، مقاومت، آزادی. هموطنان، زن، شکست های پیدرپی خامنه‌ای، زن، پوسیدگی رژیمش، آزادی، فلج شدگی دولتش و ناتوانیش در حل مشکلات مردم و به خصوص عزم یک خلق به جان آمده برای به زیر کشیدن رژیم، این پیام را دارد که زمان برخاستن است. خامنه امروز با اعدام‌های بیوقفه در مقابل مردم ایران خط می‌بندد. برای تهدید و باجگیری از جامعه جهانی نیز برنامه بمب‌سازی اتمی را شتاب داده است. در مقابل مقاومت ایران اولین طرفی بوده که سری‌ترین سایت‌ها و جزئیات برنامه ضد میهنی اتمی رژیم را فاش کرده است. ما همواره از جمله در جریان توافق با کشورهای 5+1 در سال 1394 تاکید کردیم که باید تمام سایت‌های اتمی و بساط غنیسازی رژیم به طور کامل برچیده شود. اما متاسفانه مذاکره و مماشات فرصت نزدیکتر شدن به بمب اتمی را برای آنها فراهم کرده است. امروز باز هم تکرار می‌کنیم که برای جلوگیری از دستیابی این رژیم جنگ افروز و صادر کننده تروریسم به بمب اتمی، گام اول و فوری این است که به طور کامل دستش از برنامه اتمی کوتاه شود. البته که راه حل نهایی و قطعی سرنگونی این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. برای ورق زدن صفحه تاریک تاریخ ایران باید از کانون‌های شورشی و زنان پیشتاز در این کانون‌ها که در صف مقدم قرار دارند حمایت شود. آنها اجزای ارتش آزادی و نیروی اصلی تغییر و رزمندگان آزادی ایران هستند. برای تغییر در ایران ما به فرزندان رزماور و جان برکف ایران و به حمایت بیدریغ مردممان اتکا داریم. از هیچ قدرت خارجی نخواسته و نمیخواهیم که به جای مردم ایران بجنگد و برای ما تغییر به ارمغان بیاورد. استقلال نیروی بزرگ معنوی و مادی ما در این مبارزه است. این مبارزه برخاسته از آتش مردم ایران به آزادی است که تا به حال بیش از 100,000 شهید در قیام و مقاومت علیه این رژیم سفاک تقدیم کردند. مبارزه با یک رژیم جنایتکار است که با کشتارهای خیابانی، کور کردن، حلق‌آویز کردن جوانان و دستگیری هزاران هزار نفر راه هر گونه ابراز مخالفت را بسته است. راستی در برابر رژیمی که با قهر سازمان یافته و با سپاه جنایتکار پاسداران در جنگ دائمی با مردم است، چه پاسخی کارساز است الا قیام
و مقاومت سازمان یافته و کانون شورشی. کانونهای شورشی همون درود است بر که عزمتان، در درود اعلامیه بر رزمتان. استقلال آمریکا نوشتند هنگامی که دولت از شهروندان رو برمیگرداند و نابودی آنان را پیشه می کند، حق مسلم شهروندان دگرگونی و برانداختن حکومت است. بله، این حق مسلم مردم ایران است. قطعنامه اخیر بیش از 150 تن از قانونگذاران در مجلس نمایندگان آمریکا نمونه مهمی از حمایت دو حزبی منتخبان این کشور از حقوق مشروع مردم ایران است. آنها تاکید کردند که حق مردم ایران و کانونهای شورشی را برای سرنگونی نظام ولایت فقیه به رسمیت می‌شناسند و از نقش مسیر مقاومت ایران برای پروسه تغییر در ایران حمایت می‌کنند. آری، به رسمیت شناختن مبارزه مردم و جوانان شورشگر با سپاه پاسداران برای سرنگونی این رژیم سفاک لازمه صلح و آرامش و امنیت در منطقه و در جهان است. حال بگذارید اصلاحاتی ها در داخل و خارج کشور و اونهایی که اهل فداکاری و قیمت دادن نیستند همچنان روزه خشونت پرهیزی بخواند. خلقی که برای آزادی سر به شورش برمی‌دارد به آنها اعتنایی نمی کند. دار و دسته دیگری هم هستند که با جنجال و عربده کشی در طرفداری از دیکتاتوری قبلی می‌خواهند به بقای همین رژیم کمک کنند. زمانی سرهنگ لیاخوف فرمانده قزاق‌ها و بعد از اون ژنرال آیرونساید انگلیسی و سومین بار کودتاچیان 28 مرداد هر کدوم نوبت به نوبت یک کینگ برای ایران ساختند. حالا نوبت به سپاه پاسداران رسیده که کینگ بسازد. بله، نوفاشیست های شاه پرست چیزی جز بازیچه فاشیسم دینی نیستند. به عبارت دیگه، همچنان که مسعود 2 سال پیش گفت، این بازی ها در خدمت رژیم و بر ضد قیام و جبهه مردم و انقلاب و جمهوری دموکراتیک است. اما با اراده مردم ایران بساط شاه پرستی و سلطنت جمع می شود. مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. خواهران و برادران، هموطنان عزیز، ای میلیون ها مردم غارت شده ای که از درد و خشم به خود می پیچید، زمان برخاستن است. نه شانس و نه تصادف، نه عوامل موهوم، هیچ کدام باعث دگرگونی در ایران نمی شود. این رژیم نه خود به خودی ساقط می شود، نه خود به خود فرو می پاشد. یک راه وجود دارد و فقط یک راه، و آن مقاومت و قیام سازمان یافته است. همه چیز به اراده ها و پیکار فرزندان ایران بستگی دارد. همه چیز به آن بستگی دارد که قیمت آزادی را به تمام و کمال بپردازیم و ما برای همین به میدان آمده ایم و میگوییم زمان برخاستن است. سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران، درود بر همه شما. ایران، مریم، آزادی، شورش، عصیان، پیروزی. ایران، مریم، آزادی، شورش، عصیان، پیروزی. ایران، مریم، آزادی، شورش، عصیان، پیروزی.